سلام. تو این جلسه میخوام آموزش بافت بیضی رو بهتون توضیح بدم که برای کف پاپوش استفاده میشه یا کف کیف ازش استفاده میکنه. من با پای کوتاه یا پای نیم دوبل اینو آموزش میدم. یعنی این آموزش من هم برای پای کوتاه استفاده میشه هم برای پای نیم دوبل، فرقی نمیکنه. خب اول من سر میندازم، زنجیره هامو میزنم به این صورت که نخو میندازم روی دوتا انگشتم، نخ رو بیرون میکشم ولی کامل نه، به این حالت، و گره اولیه همو میزنم. حالا من 12 تا دونه زنجیره میزنم. 3 4 من 12 تا دونه زنجیره که زدم، یه دونه زنجیره اضافه تر میزنم برای شروع کارم. بعد نخ رو روی قلاب میندازم و تو دونه دومی، این اولین دونمه، من تو دونه دومی بافتم رو شروع میکنم به این صورت، پای نیم دوبل میزنم. خب حالا من اون اولین دونه‌ای که میبافم و علامت میزنم. این اولین دونه‌ایه که الان من بافتم، همین الان. این رو من علامت میزنم و اون زنجیره ای رو هم که زدم اون رو هم علامت میزنم. برای انتهای کارمون خیلی نیاز میشه این علامت زدن. خب بعد ادامه بافت تا آخر من تو هر دونه‌ای یه پای نیم دوبل میبافم و تا آخر ادامه میدم. الان رسیدم به آخرین دونه، یعنی ما 12 تا دونه باید میبافتیم. 11 تا دونه بافتم، حالا 12می که میشه آخرین دونه ما، من یه پای نیم دوبل میزنم داخلش. خب ببینید الان من یه پای نیم دوبل زدم، 3 تا پای نیم دوبل احتیاج دارم برای دور زدن، چون میدونید که تو بافت بیضی ببینید ما اینجا دونه اضافه میکنیم برای اینکه به حالت گرد در بیاد. این ما 3 تا دونه احتیاج داریم. من 3 تا پای کوتاه، این پای نیم دوبل، داخل همین دونه آخری میبافم. 1 2 3. خب این 3 تا رو که بافتم، الان ما 4 تا پای نیم دوبل داخل این آخری زدیم، باید 5 تا پای نیم دوبل بزنیم. یکی دیگه هم پای نیم دوبل داخل همین دونه آخری میزنم، پس میشه 5 تا. ببینید 1 2 3 تا برای دور زدنمون، یکی هم که اول بافتیم که من اونو علامت میزنم، یعنی همون 12مین دونه‌ای که بافتیم اینجا میشه. 12می که بافتیم اینو علامت میزنم. 1 2 3 تا پای نیم دوبل، اینم 4می. حالا اینم علامت میزنم و ادامه میدم. الان یه دونه، بعد تو خونه بعدی میشه 2 تا الان، بعدی 3 تا. ببینید الان 1 2 3 4. من این نخی هم که اول کار داشتم و دارم همزمان میبافم که پنهان بشه پشت کارم. 11. خب حالا ببینید
این که من علامت زدم این زنجیرمون بود. الان اینجا راحت متوجه میشیم که قبل از زنجیره یه دونه دیگه ما داریم. ببینید این زنجیرمونه، این دونه آخرمونه. من داخل این دونه آخر 12مین دونه میبافم و حالا الان من یه دونه بافتم، من باید 5 تا مثل اون سمت تو این دونه آخر ببافم. 3 تا نیم دوبل دیگه میزنم. 1 2 داخل همون دونه آخر 3. خب الان من 3 تا 1 2 3 اینم که بافته بودم 4. از این سمت هم ما یه دونه اول بافته بودیم اون ردیف، میشه 5 تا. الان داخل این دونه آخری من 5 تا پای نیم دوبل دارم. خب من اینو علامت نزدم. 1 2 3 4 اینجا این 12مین دونه هم که بافتم و علامت میزنم. خب حالا من این علامتی که تو زنجیره زده بودم رو در میارم. اینو فقط زده بودم برای اینکه بدونم دونه آخریم کدومه، اشتباه نشه با اون زنجیره. حالا داخل این علامتی که زدم من یه گره وصل میزنم به این صورت. خب الان تموم شد کار ما. گره وصل رو که بزنیم یعنی اینکه دیگه مشخص نیست، پایان کار ما مشخص نیست. بعد این تموم میشه میریم برای رچ بعد. یه دونه زنجیره میزنیم اول هر رچ. ببینید برای پای کوتاه و پای نیم دوبل یه زنجیره کافیه. بعد داخل همین خونه که علامت زده بودیم شروع میکنیم به بافتن. این خونه که علامت میزنیم همیشه اولین خونه‌مونه. بعد علامت دوباره میزنم و ادامه میدم تا آخرش. 1 حالا دومی و رسیدیم به 12مین دونه. اینو در میارم علامت رو، 12مین رو میبافم و دوباره ببینید همین علامت میزنم اینجا رو. علامت میزنم و ادامه میدم. خب حالا رسیدم به این قسمتی که قرار بود دور بزنیم. اینجا من باید تو هر خونه‌ای 2 تا نیم دوبل بزنم، به خاطر اینکه بخوایم دونه هامون رو 2 برابر کنیم. این 3 تا دونه‌ای که بافته بودم. خب حالا من تو هر دونه‌ای 2 تا پای نیم دوبل میزنم. بعدی هم ببینید به این صورت 2 تا پای نیم دوبل و آخریشم 2 تا پای نیم دوبل. 2 تا. حالا رسیدم دوباره به این اول کار. در میارم علامتمو، اولی رو میبافم. 1 دوباره علامت میزنم. 2 3 اینجا دیگه ما همه رو یه دونه پای دوبل میزنیم. فقط پای نیم دوبل. فقط اون 3 تا دونه اولی و آخری که بافتیم برای دور زدن، اون 3 تا رو تو هر رچ 2 برابرش میکنیم. حالا رسیدیم به آخری هم میبافم 12مین رو و دوباره علامت میزنم. خب حالا رسیدیم دوباره به این سمت. اون سمت رو بافتیم، الان رسیدیم به این سمت. این سمت هم 3 تا تو هر دونه‌ای 2 تا پای نیم دوبل میزنم. 1 2 دونه بعدی هم همینطور اینجا.
1 2. ببینید الان قشنگ مشخصه. بعدی هم همینطور 1 2. خب ببینید این دونه‌ای که اینجا میبینید اینو نباید ببافید. این برای اون زنجیره‌ای بود که اول کار زدیم. پس اینو ما نمیبافیم. میایم داخل همین علامتی که زدیم گره وصل میزنیم به این صورت که دیگه کارمون تموم شه این ردیف. بعد حالا یه زنجیره میزنیم و شروع میکنیم دوباره داخل همون علامتی که زده بودیم. دوباره علامت میزنیم اینجا رو 2 3. حالا این 12 رو من در میارم میبافم. اینم 12. باز علامت میزنم. خب حالا رسیدیم به این قسمت. ما قرار شد که فقط 3 تا دونه رو 2 برابر کنیم. الان به این رچ سوم که میرسیم ببینید این دقیقا خونه‌ایه که 2 تا بافتیم در رچ قبلی پیداست که ما 2 تا توی خونه بافتیم. بعد اینم همینطور. بین این خونه های 2 تاییمون فاصله میفته. یعنی دیگه هر رچ که میریم بالاتر فاصله ها بیشتر میشه. الان یه فاصله بینشه. اون فاصله ها رو من یه دونه پای نیم دوبل میبافم. فقط گفتم بهتون که این 2 تایی ها رو ما باید تو هر رچ 2 تا پای نیم دوبل داخلش ببافیم. الان رسیدم به این 2 تایی ها 2 تا پای نیم دوبل میبافم. بعد دوباره به اون فاصله میرسیم. اونو یه دونه پای نیم دوبل. الان یکی در میون دقیقا این کار رو انجام میدیم. 1 2 2. بعدی یه دونه نیم دوبل. بعدیش 2 تا نیم دوبل. 1 2. خب حالا این قسمت اولی در میاریم علامت رو میبافیم. علامت میزنیم. ببینید شما میبینید که این 12 تا دونه که ما اول زنجیره زدیم ثابت داره بافته میشه. 2 3. تو هر کدوم هم یه دونه نیم دوبل. آخری هم در میاریم 12 هم میبافیم. 12. باز علامت میزنیم. حالا رسیدیم به این قسمت. الان دقیقا همون یکی در میون رو میبافیم. یه دونه حالا 2 تایی یه دونه ای بعدیش 2 تایی بعدی یه دونه ای بعدی 2 تایی. خب رسیدیم به انتهای کار. حالا دوباره داخل همین یه گره وصل میزنیم به این صورت. بعد یه زنجیره
علامت رو هم بزنیم. خب ببینید به این قسمت که میرسیم فاصله ها دوتایی میشه، یعنی بین هر کدوم از اون خونه های دوتایی که ببینید کاملا مشخصه. قشنگ میبینید که اینجا دوتایی بافتیم، دوتایی بافتیم، دوتایی داریم میره بالاتر و فاصله ها بین دوتایی ها بیشتر میشه. الان این یه دوتاییه، اینم یه دوتاییه، فاصله بینش دوتا خونه شد. اینا رو ما یه پایه دوبل میبافیم تو هر کدوم و به این دوتایی که میرسیم دوتا پایه نیم دوبل، ببخشید نیم دوبل میبافیم توی این و همینطور. پس ما 3 تا دونه داریم که هر دفعه 2 برابر میشه، یعنی هر رج 2 برابر میشه و کار رو ادامه میدین تا آخر. هر مقداری که میخواین ببافین میبافین و آخرش هم با گره وصل کار رو تکمیل میکنید.